بینندگان بینیت گرامی رادیو زودی طول چند دقیقه دیگر با شما خواهم بود. من شالا گلخوجه با خبرهای تازه ترین تاجیکستان و جهان و با سپاس از یکایک شما که در این صبح بر وقت منتظر ما میشوید در بخش مستقیم. و امروز شنبه است 25 ایون. امیدوارم روزی خودتان را خوب آغاز کرده باشید و حتما که چند دقیقه با ما خواهید بود و باوری دارم این دقیقاتان برابر نمیرود. امروز در پراگ هوای آفتابی در نظر است. انتظار میرود که حرارت روزانه تا 33 درجه را تشکیل نماید. در مسکو هوا کم ابر و تا 20 درجه گرم خواهد بود. در سنت پترزبورگ نیز هوا ابری و تا 21 درجه گرم می شود. در دوشنبه هم امروز هوا ابری و بباریش خواهد بود. در دوام روز گرمی به 35 درجه خواهد رسید. خب اکنون نگاه می‌اندازیم به خبرهایی که حالا در دست من هست. امامعلی رحمان در چارچوب سفر کاری خود به نواحی شرقی توبه مرکز روز گذشته با فعالان و ساکنان نویه نورآباد ملاقات کرد. پرزیدنت تاجیکستان از افزایش بعضی نمودهای جنایتکاری در این منطقه نگرانی کرده. گفت چنین وضعیت پرزور نمودن کارهای فهماندهی و تربیوی را طلب می‌کند. بر علاوه او به برگرداندن شهروندان گمراه شده در خارج تاکید کرده. افزود که برای بازگرداندن همه آنها از تمام امکانیت‌ها استفاده کرده شود. با تاکید امامعلی رحمان در دوام چند سال اخیر در زد و خوردهای دولت خارجی از حساب ساکنان نویه نورآباد 68 نفر اشتراک نمودند و سال 2018 همگی 3 نفر آنها به وطن برگردانده شدند. او در ادامه گفت کوشش بیشتر به خرج دادن لازم است که نه تنها چنین شهروندان بلکه دیگر افرادی که در کشورهای خارجی به تحصیل غیر قانونی دینی فرا گرفته شدند به زادگاه خود برگردانده شوند. ضمناً نویه نورآباد در مسئله حالتهای فوق‌العاده از جمله موضعهای آسیب پذیر بود. آفت‌های طبیعی همساله به ساحه‌های گوناگون و اهالی خسارات زیاد میرسونند. گفته می شود برای دستگیری صاحبکاری و افزایش استحصال محصولات صنعتی و کشاورزی در مدت 15 سال اخیر به صاحبکاران و ساکنان نویه زیاده از 85 میلیون سومانی قرض داده شده است که بیش از 9 میلیون آن به 3 سال اخیر رشد می آید. خب بینندگان عزیز، ساعت با وقت پراگ رسا 7 است و در دوشنبه باشد همین حالا ساعت 10 و تشکر میگم به همه اونهایی که همین حالا به ما پیوستند. تا امیدوارم تا آخری صحبت ما رو همراهی خواهید کرد و در آخری صحبت ضمناً یادم نرود برای شما تاکید کنم که من درباره قرب روبل روسی نیز برای شما معلومات میدم که واقعا هم اندکی بلندتر رفته است. خب دپارتمنت دولتی امریکا در گزارش تازه نشر خود اوید به وضع آزادی‌های دینی در جهان اینچنین به تاجیکستان مراجعت کرده است. محققان این نهاد از سال 2016 به این سو تاجیکستان را به گروه کشورهای وارد کردند که مورد نگرانی خاص است، چون به نوشته مؤلفان در این کشور نقص آزادی‌های دینی مشاهده می شود. گزارش نوی آزادی‌های دینی دپارتمنت دولتی امریکا که 21 ایون از جانب وزیر خارجه مایک پامپئو معرفی شد درباره تاجیکستان میگوید که بر اساس تغییرات به قانون در ماه ینور سازمان‌های دینی باید درباره همه گونه فعالیت خود دولت را خبردار کنند. برای تعیین امام خطیبان اجازه دولت لازم است و در دوام چندین سال اخیر تحصیل دینی در تاجیکستان تحت نظارت است. در گزارش آمده است که کمیته دین، تنظیم عنعنه و جشن و مراسم نزد حکومت تاجیکستان دارای صلاحیت‌های وسیع است که از ثبت نام سازمان‌های دینی، بنیاد عبادتگاه‌ها سر کرده تا تحصیل دینی کودکان را زیر نظر دارد. در گزارش گفته می شود که مقامات زنهای حجاب پوش را برای ببر کردن لباسهای به گفته آنها بیگانه همانو اذیت می کنند. سازمان فوروم 18 سپتامبر سال گذشته خبر داد که در یک رید پلیس ماشین‌های را منع کرده است که داخلش مردان ریشدار و زنهای حجاب پوش بودند. به اطلاع این منبع مردان مجبور شدند ریش‌های خود را تراشند و زنها حجاب‌های خود را از سر بگیرند. در جامعه تاجیکستان به نوشته دپارتمنت دولتی از مردم از بحث و بررسی مسائل مربوط به دین پرهیز میکنند و آنهایی را که دین خود را دیگر کردند خوش ندارند. در گزارش گفته شده است که موضوع آزادی‌های دینی در یک ملاقات کاردار و خادمان نمایندگی دیپلماتی سفارت آمریکا در دوشنبه با نمایندگان حکومت تاجیکستان مطرح شده است. کارمندان سفارت از محدود شوی فعالیت‌های دینی اظهار نگرانی کرده، چون این صحبت‌ها را اینچنین با رهبران سازمان‌های دینی و جامعه شهروندی هم بررسی کردند.
در ادامه موضوع آمریکا در واکنش به سرنگون کردن هواپیمای بدون سرنشین این کشور در خلیج فارس در هفته گذشته روز دوشنبه 24 ایون علیه ایران تحریم های نو جاری کرد. دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا با امضای یک فرمان اعلام کرد که واشنگتن تحریم های سخت علیه آیت الله خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی ایران جاری میکند. در فرمان اجرایی دونالد ترامپ گفته شده است که این تحریم ها بنابر اقدامات ویرانکارانه ایران و گروه های طرفدارش به ویژه اقداماتی که ثبات را در خاورمیانه برهم میزند، حمایت از تروریسم بین المللی، توسعه موشک‌های میان پرواز، فعالیت‌های غیر مسئولانه و تحریک‌آمیز ایران در آب‌های بین المللی از جمله حمله به دارایی‌های نظامی آمریکا و کشتی‌های غیر نظامی جاری می‌شود. منظور دونالد ترامپ از دارایی‌های نظامی آمریکا اشاره به سرنگونی هواپیماهای بدون سرنشین آمریکایی از سوی سپاه پاسداران انقلابی اسلامی ایران در هفته گذشته میباشد. رئیس جمهوری آمریکا گفته است که دفتر ریاست جمهوری ایران هم شامل این تحریم خواهد بود. رئیس جمهوری آمریکا در سخنانش رهبر جمهوری اسلامی ایران را مسئول اقدامات دشمنانه این رژیم خواند و اظهار داشت که این فرمان اجرایی دسترسی رهبر جمهوری اسلامی، خانواده رهبری و همچنین افراد نزدیک به وی و دفترش را از حمایت و منبع‌های مالی محروم خواهد کرد. واشنگتن در پی این است که با جاری کردن فشارهای هرچه بیشتر ایران را وادار کند که در مسئله برنامه موشکی، هسته‌ای و نقش تهران در منطقه به سر میز مذاکرات بیاید. ترامپ میگوید که آمریکا به افزایش فشار خود بر ایران ادامه میدهد. 24 ایون در نتیجه سلسله ترکیش ها در یک انبار اسلحه در قزاقستان حداقل یک نفر کشته، ده تن دیگر مجروح شدند. منصبداران قزاق میگویند هنگام این حادثه ده هزار نفر به جای امن انتقال داده شد. وزیر مدافع قزاقستان نورلان ارمیکبویف گفت صبح روز دوشنبه در انبار اسلحه شهر اریس ولایت ترکستان سوختاری به عمل آمد که باعث ترکیدن مواد منفجره گشت. او اضافه کرد که تا حال سبب سوختار تشخیص نشده است. رئیس ولایت ترکستان امیرزق شوکیف به خبرنگاران گفت بر اثر ترکیش ها یک نفر کشته شد. تیر توپخانه به ماشین او برخورد. مقامات هشدار میدهند که وضعیت هنوز هم خطرناک است و مواد ترکنده احتمال تا چند روز دیگر منفجر شود. مجمع پارلمانی شورای اروپا آواز داد که روسیه امکان یابد بعد تعطیل 3 ساله به این نهاد برگردد. آوازدهی صبح 25 ایون در اولین جلسه تابستانه مجمع پارلمانی شورای اروپا در شهر استراسبورگ دایر شد. این اولین قرار رفع تحریم بعد از ماه مارس سال 2014 است. تحریم ها بعد اشغال نیم جزیره کریم اوکراین از طرف روسیه جاری شدند. شورای اروپا بزرگترین نهاد حامی حقوق بشر این قاره بوده، در آن 47 کشور عضویت دارند. رئیس هیئت اوکراین در مجمع پارلمانی ولادیمیر آریف گفت قرار مجمع اروپا یک پیامی بد دارد. هر کاری که به دلت راست آمد بکن، کشور دیگر را غصب کن، آدم بکش و با همه این اقدام ها آرامانه به سر ببر. رئیس کمیته روابط خارجی دوم دولتی روسیه لیانید سلوتسکی گفت مجمع اروپا قدم بزرگ در حمایت از حقوق نمایندگان ملی به جا آورد. و بازم برمیگردیم به خبرهای تاجیکستان. دادگاه حربی گارنیزون دوشنبه دوای پدر یک سرباز را که بعد 3 سال هلاکت پسرش در گارد ملی تاجیکستان خواستار جبران مادی و معنوی شد رد کرد، اما خانواده سرباز از این حکم ناراضی است. شهرت تولایف سال 2016 در یک قسم نظامی در شهر دوشنبه به هلاکت رسید. مقامات دلیل مرگ او را خودکشی نامیدند، ولی نزدیکانش به آن شبهه دارند. نجم الدین لایقزاده دادرس پرونده به رادیو آزادی گفت هنگام مرافعه‌های دادگاهی دوای پدر سرباز درباره پرداخت جبران مادی و معنوی قانع کردن نشد. اوغلای بابوی و وکیل مدافع خانواده تولایف گفت میخواهند بر اساس قانونگذاری گارد ملی و سرباز میرزا حبیب میرزابویف که در رابطه با مرگ شهرت محکوم شده است 260,000 سومانی جبران معنوی پردازند. شهرت تولایف را ماه می سال 2016 به خدمت در ارتش دعوت کردند و او را به قسم نظامی گارد ملی واقع در محله کلینی شهر دوشنبه به خدمت گرفتند، اما پس از 5 ماه خدمت جسد او را به نزدیکانش سپردند. مقامات گفتند این جوان با سلاح دستش و از بی‌احتیاطی به خود تیر خالی کرده است. اما امامداد تولایف پدر سرباز ففتیده پس از صحبت با مفتش و دیدن عکسای روز مرگ پسرش به این خلاصه مقامات شک کرده است. در پی مرگ این سرباز یکی از همخدمتانش میرزا حمید میرزابویف ماه ینور سال 2017 با گناه به مرگ رساندن شهرت تولایف به 6 سالی زندان محکوم شد.
رئیس پیشینی هواتوغ در شهر استرافشن ولایت سوق یک زیردستش را به تصرف تقریبا نیم میلیون سومونی فایده اسایشگاه متهم کرد. حسن نرزولویف ادعا دارد که هنگام رئیست او صاحبکار با نام مختار یونوسف با استفاده از نام شرکت فراز به اسایشگاه به کار درآمد و صدها هزار سومونی را از آن خود نمود. وی گفت با وجود مراجعت‌های به تکرار مقامات هنوز نسبت به یونوسف چاره ندیدند. در شرکت فراز گفتند با نام مختار یونوسف همکار یا کارگر ندارند و مسئله استفاده از نام شرکت را جدی تحقیق میکنند. رئیس پیشینی هواتوغ از آن نگران است که برای رفتار مختار یونوسف و همراهش بازار حجیب روز او را به جوابگاری خواهند کشید. به گفته او گپ درباره از آن خود کردن تقریبا 500 هزار سومانی فایده اسایشگاه میرود. حسن نرزولوی میگه 2 ماه پیش او را به نفقه فرستادند ولی تلاش‌هایش را برای به جوابگاری کشیدن مختار یونوسف و بازار حجیب ادامه خواهد داد. اما این دو ساکن استرافشن گفته های نرزولویف را نسبت خود تهمت ارزیابی نمودند. ضمناً در گذشته چند مورد سوء استفاده از نام افراد بلندپایه و خانواده رئیس جمهوری تاجیکستان آشکار شده است. برخی از این افراد بازداشت و زندانی شدند و بعضی دیگر آگاهی گرفتند. شرکت فراز از بزرگترین شرکت ها در تاجیکستان به حساب می رود که تجارتش چندین ساحه را در بر می گیرد. ژورنالیستان مرکز تحقیقاتی فساد و جنایت های سازمانی یافته در یک گزارش در ماه یونیو سال 2018 گفته بودند شرکت فراز متعلق به شمس‌الله صاحبوف داماد رئیس جمهوری تاجیکستان بوده یک شرکت مونوپولی است. اسایشگاه دولتی هواتوغ در شهر استرافشن دارای آبهای شفابخش بوده. در آن بیماری‌های عصب پوست و ذوب طبابت کرده می شوند. باید گفت که این اسایشگاه حدوداً 25 کیلومتر دور از مرکز شهر جایگیر می باشد. و یک خبر ورزشی هم هست. دیروز در نتیجه آوازدهی در کمیته بین‌المللی المپی شهرهای ایتالیایی میلان و کورتینا دی امپسو همچون مکان برگزاری بازی‌های المپی زمستانه سال 2026 انتخاب شدند. انتخاب میزبان المپیاد روز دوشنبه در شهر لازانه شویتزاریا دایر شد. 47 آواز به طرفداری از شهرهای ایتالیایی و 34 آواز به طرفداری از شهر استکهلم شویتزر داده شده است. و بینندگان عزیز، حالا از قرب اسعار خارجی برای امروز میگم که از سوی بانک ملی تعیین شده است. $1 9 سومونی و 43 درهم، 1 یورو 10 سومونی و 75 درهم و 1000 روبل روسی توجه کنید 149 سومونی و 90 درهم ارزش دارد. با سپاس از یکایک شما برای همراهی. بعد از 3 ساعت دیگر بازم با شما وا میخوریم. تا آن وقت خدا نگهدار.